عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت همه هموطنان عزیز. ممنون از اینکه وقت ارزشمندتون رو اختصاص دادین به تماشای برنامه اینفوگرام از کانال بهراد کیان. دوستان عزیز و گرانقدر من، همونطور که وعده کرده بودم برای بعد از ظهر امروز هم ویژه برنامه رو تدارک دیدم که امیدوارم مورد توجه همه شما عزیزان قرار بگیره. خب اخبار و اطلاعات و به هر حال اتفاقاتی که در فضای مجازی و فضای رسانه‌ای کشور ما داره رخ میده بعضی اوقات انگشت اعجاب رو در دهان ما فرو میکنه، یعنی ما نمیدونیم واقعا این اخبار و این پدیده هایی که داره رخ میده چه سمت و سویی رو داره دنبال میکنه. اینکه شما یک پیرمرد 70 ساله رو صرفا به دلیل شادمانی در بازار نمیدونم ماهی فروش ها یا یکی از بازارهای شمال کشور دستگیر بکنید، صفحاتش رو ببندین و گویی که یک جانی رو، یک جنایتکار رو مثلا گرفتین که معلوم هم نیست این بنده خدا قراره چه سرنوشتی براش رقم بخوره، و در صورتی و در حالی که آن سوی میدون مختلسین در آمریکا و اروپا و کانادا دارن به سر میبرن و به ریش من و ما میخندن، خب مضحکه‌ای بیش نیست. یعنی اصلا به چه حکم این بابا رو دستگیر کردین؟ آقای صادق بنایی اگر اشتباه نکنم که معروف هست به صادق بوغی که از لیدرها و تماشاچی‌های سفت و سخت فوتبال هم بوده، در دوره جوانی در استادیوم‌های ورزشی تیم مورد علاقه‌اش رو در گیلان تشویق می‌کرده و امروز حالا پا به سن گذاشته و به شکل و شمایل دیگری این شادی رو تزریق می‌کنه به جامعه آسیب دیده ما، جامعه‌ای که نیازمند شادمانیه، نیازمند شادی کردنه و این شادی ازش در طول دوره‌های متوالی و متمادی گذشته دریغ شده. خب آقا رو دستگیر کردید و نتیجه دستگیری شما آیا این بود که مثلا مردم الان وحشت زده شدن یا از فردا دیگه کسی شادمانی نمیکنه؟ از قضا داریم فیلم هایی رو میبینیم که یکی پس از دیگری منتشر میشه به حمایت از اون پیرمرد، اون دوست، حالا پیرمردم عبارت درستی نیست، اون دوست ارجمندی که معروف هست به صادق بوغی. و الان میبینیم نقطه به نقطه ایران حتی در استودیوم های ورزشی دارن هم نوا و هماهنگ با اون ترانه‌ای که او خوند و مدل رقصی که در بازار داشت باهاش همگام میشن. این اتفاق، این مدل از همبستگی رو ما کمتر در دوره گذشته میدیدیم. شاید فضای مجازی که حضرات هم ازش خیلی وحشت دارن و میترسن یکی از کارکردهای مثبتش همین باشه و ما داریم میبینیم که اون بنده خدا رو دستگیر کردن که اصلا هیچ جرمی مرتکب نشده، نه تشویش اذهان عمومی کرده، نه عفت عمومی رو جریحه دار کرده، نه به حیثیت نمیدونم اجتماعی کسی خدشه‌ای وارد کرده، نه پول مردم رو خورده، نه حق الناسی مرتکب شده. آقا رو دستگیر کردن، صفحات مجازیش رو بستن. این در حالیه که ما نمیدونیم هنوز ماجرای اختلاس چای از کجا آب میخوره. این دولت میندازه گردن اون دولت، اون دولت میندازه گردن این دولت، بعد قوه قضاییه میگه ما از سال 98 داریم این پروسه رو رصد میکنیم، پس کجا بودین، چی کار میکردین؟ حالا همه اینا رو بذارید کنار، در کنار همه این اتفاقاتی که افتاده، امروز آقای صادق محمدی، یکی از بازیگران سینما و تلویزیون کشورمون که با یکی دو تا کار نسبتاً مطرح هم داره و ایشون به دلایل پست‌های خاصی که در فضای مجازی و صفحه اینستاگرامش منتشر می‌کرد به هر حال دوچار نوعی از شهرت زدگی هم شده بود به عبارتی، اما در یکی از دفعاتی که وارد لایو اینستاگرامش میشه و یک عکسی رو میبینه یا یک تصویری رو میبینه از برخورد نامناسب حالا گشت ارشاد با یک بانویی که حالا حجاب شاید آنگونه که باید رعایت نشده بود یا هرچی، این آدم خشمگین میشه و خشمش رو در لایف به صورتی که البته همراه با توهین و اهانت به برخی از مسئولین هم هست بروز میده. در حین برگزاری لایف مامورین امنیتی میریزن در خونه رو میشکنن، میان بگیرنش. این بنده خدا از پنجره میخواسته خودش رو پرت کنه پایین از این کارهای عجیب غریب.
خلاصه با لطایف الحیلی که میگن آقا ما با تو کاری نداریم، نمیخوایم، فقط میخوایم ببریم ازت چند تا سوال بپرسیم، ایشون رو دستگیر میکنن میبرن، بازداشتش میکنن میبرن، یه چند روزی نزدیک قریب به شاید یک ماهی 15 روزی نمیدونم ایشون در بازداشت به سر میبردن. بعد حالا با وثیقه یا چیزی شبیه به این ایشون رو آزاد میکنن تا زمانی که حکم قطعی صادر بشه. دادگاه ایشون یعنی دادگاه صالح به رسیدگی به پرونده ایشون دادگاه انقلاب بوده و امروز 5 سال برای این فرد که حالا اثر عصبانیت، خشم و اون شاید مسئله روانی که ازش رنج می برده اومده خشم خودش رو عمومی کرده، رسانه‌ای کرده، در قالب لایف عنوان کرده، 5 سال حبس تعزیری برای ایشون بریدن و ظاهرا این حکم تأیید هم شده و قطعی هم شده این گونه که خودشون عنوان کردن. همه اینها در یک بازه زمانی کوتاهی داره اتفاق میفته. صادق محمدی، ببخش عذرخواهی میکنم، محمد صادقی، صادق بوقی، و این وسط تنها چیزی که برای ما علامت سؤاله اینه که خب الان اختلاسگرا کجان؟ اون حضراتی که اختلاس چای رو در طی این 4-5 سال انجام میدادن و شما تو هر هتلی هم میرفتی چای دبش بود، تو هر نمیدونم کافه میرفتی اون آرم چای دبش خورده بود، خب اینا الان کجا؟ دادگاه اینا قراره که برگزار بشه، حکم اینا چه خواهد بود؟ اگر اینا رو نمیدونم آقای محمد صادقی به عنوان یک بازیگری که اومده خشم خودش رو در لایف اعلام کرده 5 سال باید حبس بگیره، پس اینو که باید 14-15 بار حکم اعدام براش جاری بکنن. بعد تازه اومدن میگن بله آقای رضا ثقتی و اون فرد مفعولی هم که به هر حال با ایشون رابطه لوات رو داشته یا چیزی شبیه به این رو، اینها هم الان بازداشتن. دست شما درد نکنه عزیز من، ایشون تیر ماه امسال مرتکب چنین عملی شده و طبق قانون مجازات اسلامی اون بابایی که ضرر کرده از قبل این اتفاق اون مفعول است، نه این آقایی که نقش فاعل رو بازی میکرده. چون طبق قوانین جزای ایران فردی که مفعول رابطه لوات باشه محکوم به اعدام خواهد بود و فاعل به 100 ضربه شلاق محکوم میشه و در صورتی فاعل هم به اعدام محکوم میشه که یا این عملیات یا این لوات مبتنی بر در اصل زور و جبر و شرایط این چنینی بوده باشه، عمل اکراهی بوده باشه توسط فاعل علیه مفعول، یا اینکه غیر مسلمان باشه فاعل و مفعول مسلمان باشه، در این صورت فاعل اعدام میشه. آقای ثقتی رو نهایتش اینه که 100 ضربه شلاق بهش بزنن. همین اخیراً هم که گفتن یه پست دیگه ای هم مثل اینکه ارشاد بهش داده، حالا از به قول معروف نمایندگی ارشاد استان گیلان ایشون رو عزل کردن، مثل اینکه یک سمت دیگری بهشون در ارشاد داده بودن. حالا قوه قضاییه اومده گفت آقا اینا بازداشت شدن. بازداشت شدن، شما الان 1000 بار باید حکم اینها رو صادر کرده باشید و اجرا هم کرده باشید. شما حتما اطلاع دارین که دعاوی کیفری اتفاقا با سرعت عمل بیشتری وارد پروسه عملیاتی و صدور حکم میشه تا دعاوی حقوقی. الان دعوا و رسیدگی به دعوای مربوط به اختلاس چایی که صورت گرفته باشه باید علنی برگزار شه. اصلا باید دوربینای صدا و سیما رو بذارم به صورت زنده و مستقیم مردم ببینن موارد اتهامی این حضرات چه چیزایی بوده، نحوه رسیدگی چگونه است. ما یادمون رفته ظاهرا که اصولا دعاوی این چنینی باید به صورت علنی و در معرض نگاه و دیدگان مخاطبین و جامعه قرار بگیره. کاری نداره، آقایون اومدن پولشون رو خوردن و بردن و خونه هاشون هم توی کانادا خریداری کردن و
بعدم چند وقت دیگه خودشون هم اگر تو زندان باشن، زن و بچه هاشون تو کانادا و آمریکا اشغالشون رو میکنن. اینا هم بالاخره یه 20 سال 25 سال 15 سالی حکم میگیرن، نصفش هم میگذرونن، آزاد میشن یا مریض میشن، مرخصی درمانی میگیرن، بالاخره یه جوری چی میگن به قول قدیمی اوتوتو میشه و میره پی کارش. وقتی ما داریم راجع به نوع و مدلی از فشلیسم صحبت میکنیم، معلومه که این چنین مصداقی پیدا میکنه. یه بازیگر 5 سال حکم خورده، یه بنده خدای پیرمرد 70 ساله‌ای که فقط شادی آفریده، رقصیده، نه کار سیاسی کرده، نه مبارزه‌ای کرده، نه فوش و فضیحتی داده به کسی، نه اقدامی علیه امنیت ملی کرده، رو گرفتین که چی؟ که دوباره حواس مردم رو جلب و جذب بکنید، منحرف بکنید به یک سمت و سوی دیگر. حالا الان معلوم هم نیست این انحراف افکار عمومی که صورت گرفته قصه در کجا و در کدوم بخش از فضای سیاسی ایران داره رقم میخوره و ما نباید ازش مطلع باشیم. الان ما همه درگیر صادق بوقی و محمد صادقی بازیگر و اون آقای ثقتی لواطکار و نمیدونم این یکی و اون یکی هستیم و حواسا همه پرت این ور اون ور و ما نمیدونیم چه فاجعه ای اون پشت داره رخ میده که ما ازش بی اطلاعیم. بعدم به قول معروف در مواردی که در موارد مشابهی که اتفاقاتی در خارج از ایران به نفع منافع سیاسی ما میفته، از قضا تبلیغش رو هم میکنن. یعنی اگر همین پیرمرد مثلا در کوچه پس کوچه های لبنان یا غزه مشغول شادی آفرینی بود، بعد از یک عملیات به اصطلاح موفقیت آمیز حماس، الان تو نمیدونم شبکه خبر، واحد مرکزی خبر، نمیدونم شبکه 1 2 5، شبکه قرآن، پرس تی وی، این برام همه داشتن این تصویر رو پخش میکردن و میگفتن ببینید روحیه یک فلسطینی رو در مبارزه مثلا با رژیم قاسب صهیونیستی. ولی حالا که یک پیرمرد رشتی آمده در بازار داره به قول معروف یه ترانه قدیمی رو زمزمه میکنه، افرادی هستن کنارش دارن باهاش همراهی میکنن، دست میزنن، توی این اوضاع پر از غصه و غم و گرفتاری و نگرانی و مشکلات معیشتی و اقتصادی، یه ذره یک فضای فرح بخشی ایجاد میشه برای اینکه مردم حداقل دقایقی رو، دو سه دقیقه ای رو شادی کنن. پیرمرد رو اومدن گرفتن بردن. چرا؟ چون ظاهرا شادی کردن برای ما ممنوعه. چرا ممنوعه؟ چون شادی به شما انگیزه میده، شادی به شما روحیه ادامه مسیر رو میده و ما باید دوچار یک فرسودگی و خمودگی بشیم، دوچار نوعی از افسردگی بشیم که تبدیل بشیم به یک جامعه منفعل، یک جامعه مصرفگرای ابزاری که این ابزار در دست و در اختیار حکمرانان و حاکمان قرار بگیره که هر گونه که دلشون میخواد از ماها استفاده بکنن. ما حق اظهار نظر، شادمانی کردن و چیزهای شبیه به این رو نداریم. شما حتی با این نوع رفتاری که با مردم پیش گرفتین باعث میشید که مردم در قبال عقاید خودشون هم موضع‌گیری بکنن، علیه مبانی اعتقادی خودشون در اصل موضع بگیرن. این خیلی واقعا به نظر من احمقانه است، این مسیری که داره طی میشه. من نمیدونم این پروژه نفوذ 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 نفوذی که داریم راجع بهش صحبت میکنیم، به نظر من تو خود سیستمم رسوخ کرده. یعنی انگار یه آدمهای اندیشه های قدرت های در سیستم نفوذ کردن که اینها میخوان اعتبار و حیثیت ساختار سیاسی فعلی رو بیش از اون چیزی که هست بلجن بکشن. یعنی بیش از این میخوان تنزل ببخشن جایگاه ساختار سیاسی موجود در نگاه جامعه رو. حالا که چه سود و منفعتی از قبل این بازی ها دارن اون بحث دیگری است، ولی واقعیت اینه که من احساس میکنم از سمت و سوی شما میبینید که مثلا آقای زرقامی به عنوان کسی که روزگاری رئیس سازمان صدا و سیما بوده، الان وزیر میراث و گردشگریه، میاد
اجرای یک خواننده خانم لبنانی رو در پیج شخصیش میذاره و از اون حمایت میکنه. بعد از سمت دیگه میبینیم که اینجا یک آدم ایرانی، یک هموطن رو به خاطر کف زدن و دست زدن و یکم تکون خوردن و تکون دادن به نابودی، به مرز جنون میکشونن. خب اون وقت شماها میخواید پس فردا راجع به آزادی صحبت بکنید؟ اصلا شما حق دارید راجع به ساواک حرف بزنید؟ بله من خودم اومدم 10 تا برنامه ساختم، هنوزم منتقدم راجع به ساواکم، اومدم نقدهای زیادی رو در قالب برنامه منتشر کردم، ولی شماها اصلا اجازه دارین که بیاید راجع به ساواک و عمل کردش حرف بزنید؟ شماهایی که شادی کردن یک پیرمرد در مثلا یک فضای عمومی رو نمیتونید بپذیرید و بابت این دستگیرش میکنید، شما از کدوم بخش از عمل کرده خودتون در برابر ساواک میخواید دفاع بکنید؟ آقا ساواکی ها نمیدونم اینجوری بودن اونجوری بودن، مردم به سطوح اومده بودن، همه فکر میکردن که فضای رباوری در دوره گذشته حاکمه، شکنجه میکردن، دستگیر میکردن، زندونی میکردن، بازداشت میکردن. آقا میکردن، مگه شما نمیکنید؟ مگه الان شما در نقطه درست تاریخی استادید؟ شما که بابت چیزهای بسیار سطحی تر و علکی تری از آن چیزی که ساواک به دنبالش بود مردم رو دارید بازداشت میکنید. بازداشت این آقا فقط بازداشت این آقا نیست، یه خونواده رو دردمند کردنه، تزریق ناامیدی و بی انگیزگی به جامعه بخشیدنه، شادی رو از جامعه حذف کردنه. دستگیری این آقا فقط دستگیری یک آدم نیست. بنابراین من نمیدونم، ولی به هر صورتی که هست به نظر میرسه که باید یک تدبیر مناسب تری اندیشیده بشه. افرادی که دارن میان به عنوان ضابط قانونی، ضابط قضایی این اقدامات رو انجام میدن، تحت چه مجوزهایی داره این اتفاق میفته؟ مگر یادتون رفته سامی سال گذشته یه گروه اومده خونه علی کریمی در لواسانات رو پلمب کردن، بعد دو روز بعدش قوه قضاییه اومد گفتش که ما دستور پلمب ندادیم. چیا پلمب کردن؟ پلمب رو باز کردن. دوباره 10 روز بعدش اومدن پلمب کردن. یعنی معلوم نیست کی داره توی این مملکت چی کار میکنه. تو هم یه نقدی رو وارد میدونی، تو هم یه نقدی رو بیان میکنی، همه به تیریج قباشون برمیخوره. کار غلط کار غلطه، کار خطا کار خطاست. جمهوری اسلامی کرده باشه، پرویز ثابتی کرده باشه، مریم رجوی کرده باشه، غلط غلط عزیزم، غلط رو باید بپذیرید. شما دارید کار خطایی رو انجام میدید در قبال مردمتون. عرضه و کفایت لازم در برخورد با اختلاسگرها رو که ندارین. حالا ما اصلا فرض میگیریم که اختلاسگرها از مریخ اومدن اختلاس کردن، از بین مسئولین و راندخاران و ویژه‌خاران هم نیستن. یه گروهی از مریخ با سفینه اومدن تو کره زمین، اومدن ایران، دیدن همه چی رو هواست، گفتن بریم یه چای اختلاس کنیم ببینیم که یه پولی میتونیم به جیب بزنیم یا نه. در مبارزه با اختلاسگران که ما همیشه چند پله عقبیم، یعنی اختلاس صورت گرفته، پولا رو بردن و خوردن و مهاجرت کردن و اینا، بعد تازه میگن ای مثلا که اختلاسی هم هستا. میدونید چرا؟ چون ما درگیر این هستیم که تتلو رو بریم تحویل بگیریم، بریم علیه ساسیمانکن نمیدونم دعوا اقامه بکنیم، بریم تو شهر و تو کوچه بازار بگردیم ببینیم کی رو سریش کجه، کی رو سریش راسته، اونا رو بگیریم. وقت نمی کنیم، ما اصلا وقت نداریم که بخوایم به اختلاس برسیم. ما گرفتاریم، میدونید، گرفتار ناهماهنگی، گرفتار بی تدبیری، گرفتار بی کفایتی و بی مسئولیتی هستیم. تا زمانی که این گرفتاری ها وجود داره، شما بیا اصلا بگو که قطب عالم امکان سیاست رو ما گذاشتیم اون بالا، اتفاقی نمیفته. در هر صورت امیدوارم که این برنامه مورد توجه شما عزیزان قرار گرفته باشه و حتما من رو با نقدها، نظرها، لایکاتون، لایکای شما خیلی کمک میکنه که برنامه ها به نفرات بیشتری
معرفی بشه کامنت های شما، و در صورت اینکه تمایل به دونیت و حمایت مالی دارید میتونید از گزینه سوپر تنکس هم استفاده بکنید. شما رو به خدای بزرگ میسپارم و بهترین ها رو براتون آرزو میکنم.